مامان، ببینم شما به دایی زوها زنگ زده بودین؟ عمران به من زنگ زد مامان. گفت به مامانت بگو که دیگه هیچ وقت به بابام زنگ نزنه. تو رو خدا مامان، به خاطر یه زنگ شما تو خونشون دعوا شده بوده. نمیدونین عمران چه چیزایی بهم گفت. حتی روم نمیشه بهتون بگم. مامان هر چقدر مجبور بودین، تو رو خدا دیگه هیچ وقت برای هیچ چیزی جلوشون دست دراز نکنین. تازه این لطفایی که دایی نجیب داره بهمون میکنه، اگه خاله هاجر یه دونشو بفهمه با همون چه رفتاری میکنه؟ اصلا بهش فکر کردین؟